دوستا و قومای گل سلام. شما شاید شنیده باشین که در نیویورک است کافی زیاد برف زده و طرف ایری کانتی که مگه یک بافلو اگر شما نام سیتی شنیده باشین کلان شهر است من نیویورک طرف سر باردر منجی نیاگرا فال که است من کانتی از تقریبا گو 27 نفر که است فوت کرد دیگه علاقه از ممکن است برف شدت یخی زدت برف این شما بینگر ما منی لیک منی برف استان که واقع تابات داخل اینجا بسیار کم خالی کم چم جای گاڑی است کم مردمات کم واقع کرده دیگه خودی لیک رمینگر فول فریز کرده لیکن پورا فریز نکرده چرا که آو کست درو مور خب دیگه شاید شما شنیده باشین که است گو 27 نفر که است از یخی مرده این شدت که یخی فول مطلب موسم خود یخ نبود لیکن اچانک یک تمپریچر فول بدم که تامو پر بازو که است مردمان تیار نی برایش خطرناک است مو تر که مثلا اگر برف میزنه یا مطلب تمام فروزن است تمام چیز یخ زده یا اچانک تمپریچر فول گرم شنه تمام چیز آوشدو شروع شنه سیلاب ما اون مو تر که است اچانک که فول یخ میشه بازو که است بسیار زیاد خطرناک میشه چرا که مردمان تیار نی و مردو که است خاطر که است زیاد است ما که است بلی لیک خالی تو منم کم نشانی جای پای است از آدم نی از گو چیز دیگه واقع از آدم هم است ویسه اینجا دیگه ما بلی لیک نمورم چرا که ما خبر نیم متوی چی قضا استیبل دیگه ما نمیخوایم که است منی آو غرق نمی دوش نی دیگه من خاطر من از دیگه نمورم لیکن ما خالیش مورم میگم که مطلب جاب یعنی باوندری لیکه اون خود لیکه دیگه تو مطلب جای چیزی آدم هست جایگه نیست که مطلب کم برف از بلیش لود شده شما میگردن که مطلب یخک معلوم میشه و نیست که است بازم خاطر که است ایری از مو زیاد برف نزدم تر شما میگردن تو خلافا که است ای چیز برو بدرش لیکن تمپریچر کافی زیاد تیز تا پرید به تمام چیز که است کافی یخک زده بود یک هفته اور که است کافی چیزا بود بس امروز اول نه روزه که تقریبا از تیمای 10 بجه بعد که است تمپریچر ابو زیرو رفت بازم خاطر موسم خوب شده نال که است خالص ما 6 سلسیوس است بازم موسم بسیار خوشگواره باز ما آمدم گفتم مطلب چند روز وری خوب روز است دیگه ما گفتم که چند روز که مسلسل یخی بود ما زیاد شور خوردن نمیتونستیم امروز که موسم کم خوبه بایم برای یک واک